این ویدیو رو میگیرم مخصوص خانم هایی که مشکل بارداری دارن، یعنی باردار نمیشن، کیست، فیبروم، میوم، مشکلات زنان دارن. ببینید ما الان تو کشورمون اگر بیمار بشیم، مشکل داشته باشیم، بلافاصله میریم سراغ سیستم طب کلاسیک و اقدامات رو انجام میدیم که باید این کار رو انجام بدیم. اما یادتون باشه چند تا آیتم دیگه هست باید چک کنید. یعنی اگه شما خانمی هستی که باردار نمیشی اما رفتی آزمایش‌ها رو انجام دادی، همه کارا رو انجام شده، میگن آقا اوکی هستی، اما دلیل اینکه چرا شما باردار نمیشید هنوز مشخص نیست، یا اینکه کیست، فیبروم، توده های مختلف توی بدنتون وجود داره. یادتون باشه حتما باید توسط یک فرد متخصص بررسی بشید که آیا چرخش لگن دارید یا نه. لگن افراد بیش از 90% مردم لگنشون چرخیده و خود این چرخش لگن موجب ناباروری میشه. این یک، و حتی مشکلات زنان و کیست و فیبروم داستانا. دوم اینکه حتما باید بررسی کنید، شاید نیاز داشته باشید که با کمک طب سوزنی انرژی های بدنتون تنظیم بشه. و سوم اینکه ممکنه شما دچار مشکل اخلاط شده باشید، صفرا، سودا، بلغم و دم بدنتون تنظیمش به هم ریخته باشه. و حالا بحث اعصاب و روان و استرس که دیگه به کنار. این سه تا آیتم، چرخش لگن، کمبود انرژی یا مشکلات انرژی در بدن و مسئله عدم تنظیم اخلاط در بدن، میتونه موجب ناباروری و موجب ایجاد کیست، فیبروم و میوم در بدن بشه. حتما باید اینا رو چک کنید. اگه سوالی دارید برامون بفرستید، با دقت بهشون جواب میدیم.